موسیقی در واقع یک هنری است که انسان حتی ناخودآگاه باهاش تماس داره. یعنی اینکه شما همیشه گوشاتون بازه و در حال شنیدن، چه در خواب باشید، چه بیدار باشید، چه بزرگ باشید، چه کوچیک باشید. آزمایش‌های زیادی شده که حتی موقعی که مادر بچه رو حامله هست، از طریق خود مادر موسیقی رو میشنوه و خیلی از پزشکان روی این مسئله کار کردن و بچه برای اینکه خیلی آرامش داشته باشه توصیه میکنن و به طور متمرکز و موسیقی‌های خاص که مادرها در زمان حاملگی موسیقی گوش کنن. پس اصلا خیلی عجیبه که این قضیه بهش توجه نشه. وقتی توجه بشه یعنی اینکه ما این موضوع طبیعی رو از بچه نگیریم. مثل اینکه واقعا بچه وقتی که به دنیا میاد اگر اکسیژن بهش به موقع نرسه تا آخر عمرش ممکنه فلج بشه. ما وقتی که موسیقی رو از بچه بگیریم به نوعی از نظر روحی، از نظر حسی انگار که فلجش میکنه. پس باید برای این تو جوامع مختلف برنامه‌ریزی بشه. شما می‌بینید که از سن تقریبا 2-3 سالگی شروع میشه در مهد کودک ها و کار شده روش. یعنی اینکه باید تو همون مهد کودک هم، نه اینکه یه مربی که مسئول پاک کردن و تمیز کردن بچه است تصمیم برای موسیقی بچه هم میگیره. اون آدم متخصص میخواد. در واقعا کشورهای پیشرفته من دیدم و شاهد بودم و حتی یه دوره‌ای که خارج از ایران زندگی میکردم، سبا نیما که بچه‌های خودم بودن، اینا اون موقع مهد کودک میرفتن و شاهد بودم که برای بچه‌ها برای اون سن موسیقی خاص در نظر گرفته میشه. خب طبیعی است که وقتی این بچه‌ها بزرگتر میشن دبستان میان، بازم اونجا براشون نسبت سنشون فکر شده. این که نه اینکه مثلا بیان یه سرود بخونن بگن حالا دست جمعی بخونیم. موسیقی رو به طور طبیعی با بچه روبرو میکنن، یعنی اینکه جزء بازیاش میذارن چگونه با ریتم بازی کنه. ما کمتر آدمایی میبینیم که در کشورهای پیشرفته که روی این مسئله کار کرده باشن اصلا ریتم سرش نشه، یعنی اینکه با ریتم کاملا به دنیا میاد و اصلا باهاش بزرگ میشه، با صداها زیر و بم صداها آشنا میشه. در هر صورت وقتی که حتی به دوره دبیرستان میرسی خیلی جدیه، یعنی که ارکسترهای خیلی بزرگ دارن و هر کدوم موظفن یک سازی رو بنوازن، ساز انتخاب میکنن تا بخواد به دور تحصیل برسه، یعنی بخواد رشته دانشگاهی انتخاب بکنه. کاملا تکلیفش روشنه که میخواد به طور تخصصی وارد رشته موسیقی بشه یا اینکه نه میخواد رشته دیگه بخونه، ولی اصلا غریبه نیست. یعنی ببینید من سطحش رو بخوام بگم، کسی که میاد در ایران وارد دانشگاه میشه و حتی کنکور میده و قبول میشه، کسی که در مثلا امریکا قرار نیست موسیقی بخونه و دبیرستان رو تمام کرده اندازه اون کسی که کنکور قبول شده موسیقی میدونه. خب این پس اصول موسیقی رو آشنا شده. هیچی نشه یک شنونده بسیار آگاه و خوبیه. وقتی شنونده آگاه باشه خب کیفیت موسیقی میره بالا. یعنی موسیقیدان، آهنگساز، نوازنده همیشه در حضور شنونده قرار میگیره که اون شنونده آگاه به موسیقی هست و میشناسه موسیقی رو. اینه که آموزش موسیقی برای کودکان یه چیزی که واقعا از سن 2-3 سالگی به طور متمرکز باید شروع بشه تا اینکه تا به مراحل عالیه برسه. تجربه که من خودم به عنوان مسئول در هنرستان موسیقی داشتم این بود که وقتی که یه بچه یک ساز میکنه شرط اصلیش علاقشه، ولی ما شرایط پایگی خیلی درستی نداریم که بگیم این بچه خیلی آگاهه به سازی که میخواد. مثلا در خانواده‌های مرفه همیشه پیانو هست. پیانو بعضی موقع به جاش میزه، یعنی همیشه به خاطر موسیقی نیست، ولی خانواده‌های با فرهنگ مرفه یه پیانو دارن و بچه اونی از 2 سالگی، 3 سالگی، 4 سالگی گذاشتنش کلاس پیانو. خب وقتی میخواد سازی رو انتخاب بکنه طبیعیه که اولین چیزی که فکر میکنه پیانو. و بعضی بچهای دیگه خب مثلا آثاری رو گوش کردن، لزوما فقط ایرانی نبوده، موسیقی کلاسیک گوش کردن. خب 2 تا راه هست. مثلا نمیاد که یه بچه ایرانی بره مثلا یه جا بخواد
آموزشگاه بگه من میخوام یه ساز هندی بزنم، دیگه یا ایرانیه یا اون کلاسیکه، چون این دوتایی که کاربردی هن در کشور. و به نظر من اگر که اون جوون بخواد سازی رو انتخاب کنه برای اینکه واقعا به طور حرفه‌ای تخصصی بره، اینجا چند تا عامل هست. ما در هنرستان این مسئله در نظر گرفتیم. یکی که نیازش در کشور چقدر هست. مثلا فکر کنید همه کسایی که امسال میخوان ثبت نام کنن، همه رو بگیم که خیلی خوب، همه میگن ما پیانو میزنیم چون تو خانواده‌مون پیانو میزنیم، پس دیگه سازا پیانو، همه هنرجوهای ورودی امسال پیانو باشن. آقا پیانو چقدر استفاده، غیر از اینکه حالا معلم خصوصی میخوام بشن که فراوون هست، تو یک ارکستر اگر برای پیانو نوشته شده باشه یه پیانو لازمه. یعنی مثلا این همه سازهای دیگه است. یه مقداری واقعا باید همه جانبه دیده بشه. بازم شرط علاقه بچه یعنی مهمه، ولی میشه توجیه کرد اون جوان رو. بعضی موقع خیلی آگاهانه نیست، غیر از همه فیزیکش و علاقهش و همین رو گفتیم، واقعا یه موقع اصلا یه سازی سازگاری داره با یه کسی. میدونید که واقعا سیستم اعصاب آدما، حساسیت گوششون، سازی که مثلا خیلی پرصدا باشه، سازی که صداهای زیرش زیاد باشه. بعضی بچه‌ها به صداهای بم گرایش دارن، بعضیا یه جسته‌ای دارن که اصلا معلومه یه ساز درشت رو میتونن دست بگیرن، مثلا میتونه کنترباس بزنه، میتونه ویولنسل بزنه. من این مسئله واقعا شاهد بودم که خانواده‌ای مثلا دیدین که بعضی خانواده‌ها خیلی میخوان رمانتیک کنن، همیشه من ویولنسل خیلی دوست دارم، نمیدونم چرا، ولی ویولنسل براشون یه ساز خیلی رمانتیک، بعد دوست دارن بچه‌شون ویولنسل بزنه. مثلا یه در وا میشه یه بچه جغلی میاد تو میگه ما میخوام، مامانم گفته من ویولنسل بزنم. خب ویولنسل تو رو بغل ویولنسل بزنی اصلا دیده نمیشی و این دستش انگشتاش درست نیست برای این ساز. این رو بعد متقاعد کرد که ساز دیگه ای بزن. یکی دیگه میاد میگه من میخوام ویولنسل بزنم، ما دیدیم آره یه قد کشیده داره، انگشتای بلندی داره، اون موافقت کردیم. ولی یکی هست که مثلا ایرانی یا غیر ایرانی، به نظرم نباید سخت گرفت برای که در هر دوش هست. حتی اونایی که پیانو میزنن یه شانس خیلی بزرگ دارن که بعداً وقتی که هرچی بخوان به طرف آهنگسازی کشیده بشن، اونا اتفاقا در هنرستان میتونن یا در آموزشگاه یه ساز ایرانی انتخاب کنن که با موسیقی ایرانی عمیق‌تر آشنا بشن، ضمن که چون پیانو میزنن تا آخر عمرشون به درد میخوره برای اینکه بتونن به آهنگسازی راه پیدا کنن. و کسایی خیلی خوبه موفقن به نظر من، چون همین سیستمی که هنرستان برای ما داشت، یه ساز کوبه‌ای جزء سازهای الزامی بود و پیانو و ساز تخصصی. حالا ساز تخصصی میتونست تو موسیقی کلاسیک باشه یا تو موسیقی ایرانی. خوشبختانه برام تو موسیقی ایرانی بود که من با فرهنگ و گنجینه موسیقی ایرانی آشنا شدم. پیانو هم در حد گذران آن چیزی که احتیاج داشتم یاد گرفتم. تنبک هم که بالاخره ما تو ارکستر سازهای کوبه‌ای یا استاد اسماعیلی و استاد حسین تهرانی این شانس رو داشتیم که تنبک هم نواختیم، یعنی اینقدر خوب به ما آموزش داد. و من بعدها دیدم که چقدر در آهنگسازی برای من تاثیر داشت. ساز یک مسئله مهمیه از این نظر که چون بالاخره الانم ساز نسبتا قیمت بالایی داره، اشتباه نباید باشه در انتخاب ساز. حالا بستگی داره که ما برای یه بچه میخوایم ساز بخریم یا برای یه بزرگ. اگر برای بچه باشه سایز ساز بسیار بسیار مهمه که بتونه با فیزیکش جور باشه و معمولاً در تمام دنیا وجود داره. در ایران به طور سفارشی ساخته میشه. البته اگر که بچه ساز مثلا بخواد ویولون بزنه، چینی‌ها تمام دنیا رو پر کردن، یعنی در اروپا سازهای چینی استفاده میشه که البته کیفیتش خوبه، منتها دست ساز نیست. اینا اندازه‌های مختلف داره که بچه از 3-4 سالگی ساز اندازه دست داره. اگر منظور سازهای ایرانی هست، اینا فقط به طور سفارشی ساخته میشه چون کار ویژه میبره و معمولا در سازهای ایرانی مراجعه کننده ها، کسایی که سفارش میدن، به سن بلوغ رسیدن. به زیر سن بلوغ خب باز به خانواده ها برمیگرده که اگر بخوان این انتخاب رو داشته باشن، یک ساز خوب رو با مشورت و سازی رو پیدا کنن
که صرف فروش ساز براش مطرح نباشه، بلکه او هم به این مسئله دقت داشته باشه که کسی رو ساز میخواد تهیه کنه باید مناسب باشه. ساز خوب من میتونم نشون بدم بهتون. ببینید حالا ما این موضوع بزرگ و کوچیک نداره، میتونه فقط سایزش تفاوت داشته باشه، وگرنه یه تار خوب اینه که اگر از تار بخوایم شروع کنیم این باید توازن داشته باشه. الان اگر که رو صندلی یا جایی میشینه، مثلا فرض کنید یه موقع سازا میسازن که دسته از یک جنسی استفاده میشه، معمولا دسته تار چوب گردو هست برای که استحکام بیشتری داشته باشه. گردوها با هم متفاوتن، بعضی موقع‌ها یک گردوهایی هستن که سنگین‌ترن و همینطور سرپنجه. وقتی که ساخته میشه این توازن مثل یه ترازو، یعنی اگر که این سنگین باشه به اینجور باشه، وقتی که کسی که ساز دست بگیره دسته میره پایین و بعد یه انرژی صرف کنی دسته رو بیاره بالا، پس این دستش همیشه درگیره. پس اگر ساز طوری باشه که توازن داشته باشه دست روش آزاده، نوازنده لازم نیست اینو همچنان نگه داره. حالا اگر کاسه، معمولا کاسه این مقدار وزنش بیشتره اشکال نداره، چون کاسه دست راست اینجا حالت اهرم هست روش و این توازن رو دست راست ایجاد میکنه. دست چپه وقتی شما میخواید ساز دست بگیرید، اگر این سنگین باشه این میره بالا میره پایین. خب اگر که معلم دقت نکنه یا بچه یا بزرگ مدت زیادی که تو خونه تمرین میکنه، ناخودآگاه ساز میکنه، این ساز پوزیشنش غلطه و اون وقت تمام سیستم بدن غلط میشه. یعنی از اول ما به گردن و به کمر و به دست و به همه جا فشار آوردیم تا ما خودمون تطبیق کنیم با ساز. اگر ساز توازنش درست باشه، این خود به خود وقتی دست بگیری، ساز خوب اینه که به این شکل وایسه توی دست، فقط دست راست که میاد روشون هست. بعضی سازها هست که واقعا سنگینی میکنه، به خصوص وقتی که ارتفاع بیشتر باشه و روی صندلی نشسته باشین این سنگینی میکنه و توازن. این خود قطر دسته باز سازها با اینکه به یک استانداردی رسیده شده، الگوی سازهای خیلی خوب از قدیم هست که همه سازهای خوب خیلی سعی میکنن به الگوی یحیی یا الگوی سازهای قدیمی نزدیک بشن که خب آزمایششون رو به خاطر که طی این 80 سال نمیدونم 70 سال 80 سال تجربه شده. خب حالا یکی دستش بزرگتره، یکی دستش کوچیک‌تره، اینا همه ساز تو دست باید آزمایش بشه. خب بچه نمیتونه تشخیص بده اینا، پس اگر معلم تجربه داره که باید داشته باشه، میدونه که برای اندازه دست بچه سازی که ساخته میشه ابعادش باید چجوری باشه و تا یه سنی بعدش باید سازش عوض بشه. ولی قطعاً بچه‌های کوچیک برای که بخوان تار بنوازن، این تارها براشون بزرگه و پدر مادرها توجه داشته باشن، نه اینکه فکر کنن خب حالا بزرگ میشه بعداً درست میشه، مثل لباس نیست بپوشن که بعداً اندازه‌شون بشه. این بچه نه تنها که ساز رو بد یاد میگیره، بعد که از نظر اینکه جثه‌اش صدمه بخوره زیاد هست. یکی از چیزهایی که نوازنده‌های ساز رو خیلی در سالهای بالا اذیت میکنه همین مسئله گردن و دردهای مفاصلی هست که به خاطر که هر وقتی ما بدن رو از حالت طبیعی خارج کنیم و دفرمه باشه، این باعث میشه که به اون شکل بدن عادت میکنه و معمولا نوازنده هم کارش رو راحت انجام نمیده. این در مورد فیزیک ساز هست و البته زیبایی ساز هم خیلی مهمه. خب طبیعیه که وقتی که شما یک سرمایه بیشتری برای خرید ساز بذارید، از سازی میخرید که غیر از مسئله فیزیکی و مثلا اون مسئله وزن ساز و توازنش درست باشه، ساز زیبا باشه. برای بچه یه سازی بخرید که زشت باشه و دوست نداشته باشه، اصلا شما همیشه ساز از روبرو میبینید، نوازنده از این جهت میبینه. هیچ کس تا ساز دست نگیره نمیدونه که این ساز از این جهت هم زیبا هست یا نه. حالا من این ساز نگاه میکنم، تمام زیبایی‌هاش و توازنش و همه چیزش به من یه حس خوب میده. یعنی نوازنده شما اگه 100 سال هم کار کرده باشید، سازی دست دادن که این زاویه‌اش بیریخ باشه، شما یه جا از حست باش کار نمیکنه. ساز در ادامه در سالیان دراز میشه عضو بدنت دیگه، ازت جدا نیست. اینه که اگر سازهای خوبی از اول دست نوازنده ها باشه، اینا میتونن سالیان سال با این ساز انس بگیرن و لازم نیست عوض بکنن، مگر سایزش
یا بالاخره همه نوازنده معمولا چند تا ساز دارن که با اینا عجینن و اینا مثل رفیقاشونن. وقتی بهش نگاه میکنه مثل صورت رفیقته، مثل نمیدونم هیکل رفیقته، دوستته، آشناست برات، لمسش میکنی، این همونه که همیشه تو بغلت بوده. این خیلی مسئله مهم. خیلی جالبه که ایران از کشورهای پیشرفته آموزشگاه‌های آزاد بیشتر داره. به خاطر اینکه دولت این کارو نمیکنه، گسترش نمیده، بخش خصوصی برای اینکه طالب زیاد هست، اینی که در تمام شهرهای کوچیک و بزرگ و دیگه حتی روستاها ممکنه که آموزشگاه‌های موسیقی باشه، ولی این کثرت خیلی هم همیشه جالب نیست. یعنی اینکه به صرف اینکه هر کسی ساز میزنه، مربی نیست، تخصص نداره که آموزش بده، خب حالا همه به علتی که یه سازی میزنن یا مدرکی دارن به طور غیر تخصصی تدریس میکنن. ممکنه لابلای اینا کسایی باشن که خودشون علاقمند باشن و این قضیه رو یه مقداری تخصصی تر دنبال کنن، ولی من فکر میکنم که پدر و مادر باید هوشیار باشن تو این قضیه. بالاخره سخت نیست، اگر که خودشون هم تخصصی ندارن به ما خیلی مراجعه کردن و گفتن و بالاخره راهنمایی میشن. ولی خیلی موقع هست من خودم شاگردایی داشتم که اومدن حرفه‌ای بودن، سالیان سال کار کردن و من هم سالیان سال کار کردم تا بتونم درستشون کنم. یعنی وقتی که غلط شکل بگیره تکنیک در نوازندگی یا اصلا در آموزش موسیقی، به خصوص در نوازندگی، یعنی اینکه مثل ورزشه، یعنی اینکه شما اگر حرکتی رو درست یاد نگرفته باشی، درست کردنش خیلی سخت‌تره تا اینکه از اول درست کار بشه باش. پس مربی موسیقی فقط این نیست که بگه که تکنیک درست باشه، دست درست، رفتارش. میدونید موسیقی یک پدیده است که از زاویه عاطفه وارد اون وجود انسان میشه. اگر یه معلمی باشه بد اخلاق باشه، میدونید ما از اول که موسیقی رو شروع کردیم گفتم برای اینکه ما همه عاشق معلمامون میشدیم. خب این معلم اگر مهربون نبود، اگر ممکن بود بگیم که الان بچه‌ها جمع بشیم، بچه‌ها موقع بگیم نه من عاشق فلان معلم نشدم، چون که آموزش موسیقی نمیتونه فقط یه حالت خیلی خشکی داشته باشه. البته به نظرم هیچ درسی نمیشه، ولی موسیقی از اوناست که اصلا نمیشه و باید معلم روانشناسی کودک یا حداقل یه تجربی در این زمینه باشه. آموزشگاه‌ها یا این وزارتخانه‌های مربوطه‌ای که به معلم‌ها یا آموزشگاه مجوز میدن، همونایی که مجوز میدن خودشون در این زمینه ممکن در زمینه ساز تخصص داشته باشن، ولی در زمینه روانشناسی کودک، آموزش کودک تخصصی ندارن و اصلا توجهی نیست. فقط میگن خب شما این ساز بلدی، این ردیف بلدی، میتونی بری درس بدی. درصدی که رو اون قضیه هم به نظرم باید تکیه بشه. حالا اگر که نمیشه، ما که اصلا من شخصا اصلا انتظار برنامه‌ریزی دولتی در ایران ندارم در مورد موسیقی، ولی خانواده‌ها به این مسئله توجه کنن که طوری مشورت بکنن، جوری آموزش بتونن بچه رو بدن که بعداً بچه زده نشه یا اینکه تا بخواد اصلاح بشه انقدر وقت بگیره. چون من این تجربه رو بازم تاکید میکنم داشتم، کسانی انقدر راه اصلاحشون طول کشیده که هم از حوصله معلم خارج شده، هم از حوصله بچه، هم از حوصله خانواده و بالاخره بچه موسیقی رو ترک کرده. تو خانواده‌ای اگر بچه به سن بلوغ برسه، خیلی خوبه که موسیقی‌های خوب گوش کرده باشه. به نظرم خیلی هم مرزبندی نشه. البته بعضی از خانواده‌های روشنفکر یا خانواده‌های نسبتاً مرفه یک حالت بعضی موقع فکر کنن که خیلی پیشرفت اینه که موزه‌گیری نسبت به فرهنگ خودی داشته باشه. نه این ایرانیه، نه من ایرانی گوش نمی‌کنم، این ایرانی من نمیخرم، نه این خارجی اصلا این بهترینه. اینا چیزایی است که متاسفانه در خانواده‌ای که خیلی ادعای فرهنگ میکنن یک نوع بی‌فرهنگی در واقع غالبه، برای اینکه نسبت به پدیده ایرانی هرچی یک موزه‌گیری دارن و اینجا بچه طوری بار میاد در تا به سن بالا برسه فکر کنه هر چیز خودی ارزش نداره و اون بچه واقعا شاید تا آخر عمرش هیچ کار با ارزشی هم نکنه اگر که
با هویت بار نیاد. اما موسیقی یعنی اینکه شما یه تو بهشت گل‌های خیلی زیادی رو در نظر بگیرید، همین بهشتی که الان توش زندگی میکنیم. و خیلی جالبه که من دیدم بچه‌های به سن بلوغ برسن موقعی که کلا موسیقی تو خونشون جریان داره. به نظرم موسیقی‌های تمام خوب دنیا میتونه یک تأثیر خوب داشته باشه که بچه دموکراتیک بار میاد وقتی به سن جوانی میرسه. یه آدمی است که نسبت به سلیقه‌اش، نسبت به سلیقه اطرافش یک نگاه دموکراتیک و پیشرفته‌ای داره. خب حالا خانواده ها یه موقع هست که اگر این موضع رو داشته باشن که نه اصلا ایرانی نه، از اون برم داریم فقط ایرانی نه یعنی چی؟ ما که بچه رو از اول یه رنجر نمیخوایم بار بیاریم که اون بخواد موضع سیاسی داشته باشه، اصلا اینا رو بذاریم کنار. به نظرم کتاب به اندازه کافی وجود داره، CD وجود داره و آدمای متخصص وجود دارن. اگر که واقعا این حساسیت وجود داره، این نیست که فقط بچه شما یا جوان شما یا خودش آدم بالغی که فقط بره یه ساز یاد بگیره، چون که یکی از لذت‌های خیلی زیادی که موسیقی به انسان میده و اصلا آدمو آلایش میده، شناخت از هنر موسیقی است. شناختش واقعا خیلی جذاب‌تر حتی از نوازندگی. ببین شما در سن بالا هرچی هم بخوای از من میپرسم، مثلا طرف میگه ببخشید میشه از این سنم شروع کرد ساز زد؟ منم میگم بله چرا نمیشه، ولی میگم خدا کنه آلی تو بخوای شروع کنی زنده بمونی. ولی من خیلی تجربه شیرین دارم که وقتی مرکز حفظ عشق‌های خودم سنم خیلی کم بود که درس رو دادم، یکی از شاگردان که خیلی آدم دوست داشتنی هم بود، اینقدر این شیرین بود میومد، یعنی تا بیاد این انگشت رو بذاره رو پرده بعدی ممکن نیم ساعت طول بکشه، ولی اینقدر من میدونم این همین دوتا حرکت رو وقتی که میخواد انجام بده این یه بچه لذت میبره که نمیخواد نوازنده بشه، ولی این چقدر تو زندگی داره بهش لذت میده. من خیلی دوست داشتم وقتی میامد سر کلاس، سنم شاید مثلا نصفش هم نبود، یه سومش بود، ولی خیلی جدی میدیدم، چون واقعا اینه که هر کسی در هر سنی چقدر لذت داره، ولی بعضی موقع هست در سنای بالا دیگه نمیشه خیلی به نوازندگی رو کرد، ولی شناخت بعضی موقع یعنی شنیدن موسیقی بعضی موقع از نواختنش برای به خصوص سنای بالا خیلی خیلی لذت میده و اصلا چیز سختی نیست. یعنی یه الفبای آسونی داره، وقتی واردش میشی انقدر به اندازه دنیا مثال براش هست که شما گوش کنی برای هر چیزیش که از هر زاویه‌ای. میخوای موسیقی نوایی آشنا بشی، میخوای موسیقی دستگاهی آشنا بشی، میخوای موسیقی کلاسیک آشنا بشی، میخوای موسیقی هر جای دنیا آشنا بشی، اینقدر براش متریال وجود داره که به شما شناخت بده. به نظرم لذتش بیشتره. این که بخوایم ما طرف موسیقی در هر سنی بریم فعلا فقط دنبال نوازندگیش نرید، چون اون بخش یه ذره مثل که شما مثلا در یه سنی بگی من میخوام برم دونده بشم، خب دیگه نمیشه دوست عزیز. یعنی این که اون یه مرز سنی داره. میتونی تند راه بری، میتونی بری مثلا ورزش کنی، ولی نمیتونی دیگه بری تو المپیک دونده بشی. ولی بخش نوازندگی هم میتونه برات یه تفنن و یه سرگرمی باشه، ولی شناخت موسیقی و رابطه با موسیقی تا دم مرگم دوست و رفیق آدم باقی میمونه.